این همه تردد در صحن زایشگاه رقمی یکی پایتخت برای پیشواز نگاره خولووا آوازخوان تاجیک و نخست فرزند او است. سر و صداها اطراف بیماری شدید نگاره و حتی فوت او روز مرخصی انبوه مردم را در صحن زایشگاه جمع آورد. آنها هم در برابر پیوندان نگاره انتظار بیرون شدن مادر و کودک بودند و حتی از خویشاوندان آوازخوان درباره صحتی او پرسان می‌شدند. زیاد شنیدم و فکر میکنم که آدم انسان از دوستداریش مثال درباره یک آدم دیگر صحبت میکند. این فکر میکنم بله نگاره جان خواهر جان من البته صحت سلامتیش خوب است. اولا شکرانه. نگاره خولووا آوازخوان تاجیک 12 روز بعد از تولد نخست فرزندش از زایشگاه رخصت شد. آوازخوان که روز 1 فوریه دخترش را به دنیا آورد میگوید صحتی او و طفلش خوب است. من خوشبخت‌ترین زن دنیا هستم. تمام. امیره. خانواده اسمت الله خولوف هنرمند معروف تاجیک پدری آوازخوان‌ها نگاره و سروش خولوف را طی ماه‌های اخیر زنگ‌ها و پرسش‌های پی در پی مردم از وضع سلامتی نگاره ناراحت می‌کرد. برخی حتی با آنها زنگ زده و تعزیه بیان می‌کردند. توجه به وضع سلامتی و تولد نگاره خولووا در حال خبرساز شده است که او در خردی مبتلای بیماری قلب بود و مخلصانش پیوسته احوال و زندگی او را پیگیری می‌کنند. سلامتیش در اوج اعلی به یگون کم بودی. شکر تولد کرد. نام دخترش رو امیره گذاشتیم. نامش رو اگر راستش بگویم برادر خردیش سیاوش. آوازخوان نگاره خولووا که تابستان سال گذشته ازدواج کرد بعد یک مدت مراقبت از طفل نوزادش تصمیم دارد دوباره به صحنه هنر بازگردد. البته چرا نه و حتما البته دوام می‌دهد و سرودهای نوی ما و نگاره را حتما انتظار باشه.